چو رستم برآورد گرز گران، زمین شد به کردار دریای سان. چو سهراب برخاست از جای خویش، دل پهلوان شد پر از رأی خویش. یکی مرغ دیدند چون کوهسار، پر او چون خورشید تابنده بار. جهاندار افراسیاب، آن دلیل که با باد پهلو نزادی به زیر. چو آرش کمان را به زه برکشید، جهان پیش چشمان او آرمید. کی خسرو آن شاه پاکیزه گهر، که بودش خرد یار و همکار و بر. چنین گفت تهمینه با پهلوان، که ای نامدار سپهر جوان. به گرشاسپ یاور نباید کسم، اگر اوست تنها من او را بسم. ضحاک بدبخت گیتی سیاه، نه آرام ماند و نه تخت و کلاه.